جماعت رسولنا مبارک صلی الله علیه وسلم زیاد بیان کرده. روایت ها به طور متواتر آمده است که پیامبر صلی الله علیه وسلم هیچگاه نماز خود را مبارک بدون جماعت انجام نداده. چه در حالت سفر بوده است مبارک، چه در حالت حضر بوده است مبارک، همیشه و همیشه نماز خود را پیامبر صلی الله علیه وسلم همانا با جماعت ادا کرده. عثمان بن عفان رضی الله عنه حدیث دیگری روایت میکند که میگه قال سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول من صلى عشاء في جماعت فكأنما قام نصف الليل. یک کسی که نماز خفتن را در جماعت میخواند اون گویا که تمام شب را استاد شده است، قیام اللیل کرده است. و من صلى صبح فی جماعت، آن کسی که نماز صبح خود را با جماعت ادا میکند فکأنما صلى لیل کله، گویا یادم که تمام شب نماز خوانده است، یعنی قیام اللیل کرده است. حدیث دیگر باز ابو هریره رضی الله عنه راوی است. در این حدیث پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه که من توضأ فاحسن وضوء، یک کسی وضو میکند بهترین زیباترین وضو میکند، ثم راح فوجد الناس، باز میره حرکت میکنه مردم را میافد که قد صلوا نماز خونده، اعطا الله جل و عز مثل اجر من صلاها. الله سبحانه و تعالی این را عطا میکند اون مزد و پاداشی را که اینها در جماعت ادا کردید. هدفی مسلمان به خاطر گرفتن جماعت است و این خاطر حرکت کرده است، اما میره که امام با مردم نماز جماعت را خوانده. بعضی از دوستان به این غمگین میشن که ما آمدم نماز از پیشم رفت. نه، تو آمدی به خاطر از این که جماعت را بگیری، ولی جماعت وقتش برو شده بود، امام نماز را خواند ادا کرد. تو این که قهر میشوید و غارمغال و سرسالا و ویلا میکنی، این براتون نتیجه بخش نیست. این که سکوت میکنی نمازت را ادا میکنی. الله سبحانه و تعالی با وعده رسول الله علیه السلام در تو پاداش یک کسی را میده که اونها در جماعت نماز خود را ادا کردید. و احادیث در باب صلات جماعت و نماز جماعت و ادا کردن نماز جماعت بیشمار است. پس بنابراین یکی از ارکانها، احکاماتی که الله سبحانه و تعالی روی از او تاکید کرده است و رسول الله علیه السلام روی از او ترکیز کرده مبارک، همان جمع بودن است، اقامه جماعت است و همان وابستگی به جماعت است. الله سبحانه و تعالی هر جایی که خطاب به مردم قرار بده نمیگه فرد را خطاب نمیده، بلکه جمع را خطاب قرار میده. یا ایها الناس یا ایها الذین آمنوا اذا جاءک المنافقون. هر زمانی که الله سبحانه و تعالی به یک مردم پیام داره آن خطاب میده. پس از دین ما مفهوم جماعت این میشود که اتحاد و همبستگی، جمع بودن یک مسلمان ها در گرد یک محور، یک مکان مقدس، این یک پیامد بزرگی دارد در زمینه که پیامد اخروی دارد که ما احادیث و آیات ها را به خدمتتان بیان کردیم. یک پیامد و همان یک پیام بزرگ دنیایی دارد که امت مسلمه و مسلمان ها یک امت واحد هستند. انسان ها زمانی که واحد بودند فطرتشون فطرت جمعی است، جمع بودند، اما ضررهای خود، خوشیهای خود، همه برنامه هایشان با سعادت و خوشبختی انجام داده می شود.
نماز پنجوقت نبوده باشد، نماز جمعه نبوده باشد، آیا ما درک میکنیم؟ آیا ما این فکر میکنیم که فلانی کجا است؟ چرا مریض شده است؟ یا اگرچه امروز تلفن است، اما زمانی که نماز جماعت می باشد ما گرد یک مسجد نماز جماعت را اعلام میکنیم، میدانیم که مریض است، که جور است، که چه کاری میکند. همه ما در محور یک عقیده یک برنامه خود را میبینیم. چنانچه در خطبه های روزهای اول که روی فضیلت نماز صحبت کردیم، حدود 4 هفته می شود که ما مکررن روی فضائل، واجبات، ارکان، حکمها اما را این جمعه در رابطه با فضیلت و فضائل نماز جمعه صحبت کردیم. شاید جمعه آینده هم روی نماز صحبت بکنیم. همین که الله اکبر میگوییم، تکاندیم خود را، دستهای خود را بلند کردیم. خدا بزرگ است. با بزرگی خدا اعتقاد میکنیم، به امام خود اقتدا میکنیم. همه مصحفهای ما را پیامبر صلی الله علیه وسلم چنانچه در هفته گذشته گفتم بسته میکنیم، پاهای همدیگر خود را میچسبانیم، دیگه کینه و کدورت را تکاندیم. خدا بزرگ است. زمانی که تو بنده خدا را به بزرگی یاد میکنی، آیا غیر از خدا دیگر کسی بزرگتر است؟ پس ترس به خاطر چه؟ تشویش به خاطر چه؟ توهم و گمان به خاطر چه؟ الله بزرگ است. الله اکبر. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم. حمد و ثنا و صفات از پروردگار. الرحمن الرحیم، صفت الله رحمان است. ترس انسان ها است این است که غریزه بقایشان در فکر اینست که من باقی باشم، من اینجا فلانی دگیر ندارم، من اینجا این مشکل ندارم، من اینجا این کار نشم، با این کار را بکنم. زمانی تو در راه الرحمن الرحیم حرکت بکنی، دنیا که با هم بخورد تو هیچ کسی دیگر نمیتواند. زمانی که در اهدنا الصراط المستقیم میایی، انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین میگوی خدایا مرا به راه راست رهنمایی بکن، انعام بکن مرا، انعمت علیهم مرا ای الله سبحانه و تعالی کمک بکن، نصرت بکن. 5 وقت تکرار میکنی سوره این کلمات مبارک که تفسیرهای گوناگون داره. اگر روی از این هفته ها هم صحبت کنیم روی این سوره 7 مثانی یا سوره فرقان یا سوره حمد شریف باز هم کم است. اگر مفهوم سوره حمد را یک بنده مؤمن داشته باشد، هیچ هراس و شک و تردیدی در قلبش در زندگیش نمایان نیست. باز اونجا که میگه الله سبحانه و تعالی میگه والله یرزق من یشاء بغیر حساب، تو هیچ ترسی از رزق هم نداری. چرا؟ معاونت از الله خواسته، کمک از الله خواسته، طلب نصرت از الله کرده، طلب رفتن به راه راست از الله کرده. از ترس و هراس چی است؟ یکی از دوستان در راه میامدم سوالی کردن روی موضوع صحبت بکن. دوستان این موضوع